آموزش سجده تلاوت و جاهایی که سجده به گردن ما واجب می شود. خیلی از دوستان سوال کردند که قاری صاحب ما طریقه ادای سجده تلاوت را بلد نیستیم. دوست خوبم، در قرآن عظیم الشان 14 جای وجود دارد که با تلاوت کردن آن وقتی ما تلاوت بکنیم یا از قاری دیگر بشنویم دل ما واجب می شود. اگر در نماز باشیم باید متصل به سجده بیفتیم، بعد از بلند شد از آن شروع بکنیم. البته بحث دیگری دارد. وقتی ما قرآن عظیم الشان را تلاوت میکنیم به 14 جای است که سجده به گردن ما واجب می شود که باید سجده بکنیم. طریقش این است که باید وضو داشته باشیم. اما شرایطی که در نماز است این شرایط هم در سجده تلاوت هم لازمی است. بدون اینکه دست را بلند بکنیم، بدون از بلند کردن استاد شده الله اکبر به زمین میفتیم، به سجده 3 مرتبه سبحان ربی الاعلی میگوییم و بلند میشیم السلام علیکم. دیگه کدام شرط و شروط دیگری ندارد. جاهایی که سجده به گردن ما واجب می شود را من ان شاء الله به شما نوشته میکنم تیتروار و نگاه بکنید که هرگاه اینجا رسیدیم سجده به گردن ما واجب می شود بنابر مسلک احناف. دوست خوبم، اگر از این ویدیو خوش شما آمد این ویدیو را با سجده دل به دوست خوبت هدیه کن تا باشد اون هم ناگاه نماند. برای آموزش موضوعات اسلامی دیگر به کانال ما سر بزنید. السلام علیکم و رحمت الله.